خیلی بابا گوخه میزنی اکسه میزنی چیکار کنم بابا؟ چیکار کنم چه؟ کاسه پولی پس رو کجا میبودم دکتر این بابا تلفن بر جوابم بده دادی کن چری؟ گفتن دانستونه دیگه کار بار نیه ولی برو دیگه با تو اگه کار بار شد برو تو خبر خودت ای همین بعد بجانی روز هفته ایک تو کنم سعدی برگرد السلام علیکم کجا خوبه؟ خوبی خیلی سلامته اشتنی تو خوبه سلامت چطور خونه ای؟ هیچ چه داره دیگه برای دیگه جواب دادم جواب دادم؟ گفتن زمستون کار بار تو زمستون رو اول ناسازگری کلی بده کن نه هیچ کار نکردم های الان تو دمی هستم گفتن دیگه زمستون کار بار کم دیگه ما خود خور بزنی خرج خود بیکاره نمیتونم صبح تو خراب هیچی بابا صبح برفتیم سر گذر کار بگیر نمید یک نفر کارگر به کار بره 20 نفر کارگر به سر میرزه ما که از صداقت کار میکنیم یک گوش ایستادیم که از ما سر کار نمیبره پیر کارگر و می شرایط شما سعی کنید که عجیبه از زمستون بابا عجیبه بیکری عجیبه رانه تلف از اون صبح اومده اکسترا خوب من او میکنم آماد چیکار کنم دیگه پیر خوب بگردم ما خود سر کار میرم کار بگیر نمیاد دیگه من رستم چی میای؟ هستم مادر جان شما نه سلام علیکم و علیکم سلام خوبی خیلی هست بیاره هستی خوش آمد خوبی دختر خوب که بشتم پیچاش ما میمونه دیشتیم در اینجای سمیه شما رو بردیشن تا دک کردم پاکه این نه اگه از دست به چا باشه پاک بری شما بردیشن بیاردم خدا کنه بچه ما نهیه الان خدا روزی ماریم شه و ظرف موارد زنده باشید خیال خوشحال هستین الحمدلله شفا باشه سرما خوردی خاله جان همین تا کوخه میدن و عدسه بستم در مریضه برای تعصبانه بود خیلی هم جواب داده که دیگه نمون که بیایی زمستون شاگر لازم نداره یعنی هم از صبح برفته و سر گذر نکاری غریبی هم تو نمیکنم بی کارتا کمک شما نوشته نکردم چی؟ کارتا کمک نه از این کارتا فرمان خیلی نوشته میکنم و بالاخره باز بمون جلو رو نوشته میشه ولی در از این درس را ما که تیر شدم باز اسم مخد زده میشه یک اسم قوم خور نوشته میکنه اسم خودم غریبه کی ما نوشته کنه خواهرم امی تا کوچه خود ما همون سرا آخر سه طبق همون نوشته کردم هر سه طبق هم نوشته با کردم خدا اگه هم ساده اگه به همین خونه دور شده باشه اونا پولدارا رو نوشته میکنم اولاد غریب کرد تا شما سر کارم شما میبینیم ما سینیم از به کرای خونه میدیم ای سرمی خونه از یهو چک میکنه ای سر پول برق آمده اینه برار من کار بدر کردم من میرم با خدا به سر گذر یک رو کار بگیر میای یک رو نمیای چیکار کنیم مجبوریم روزگار خوب بشه خدا خودی رحم کنه انشالله خوب میشه مشکل نداره هر شیوگی یک سرباله‌ای داره انشالله خدا خودی رحم کنه ای بیکری ای بیچارگی خونه شکست خورده امسال انوالم بچه کامل الان باید همین یک نوت کمکیه باشه من برای شهر خود میگم که شما معرفی کنه 100% اونا با شما همکاری میکنه من دلجمون چون که اونا به خیلی از مردم فقیر کمک کردن اسمی نمیفهمم چیه شهر می خبر داره اگه می لطفی بکنین خواهر به خدا باور کنید که من دیگه آقا ما که بنده خدا دیگه من نمام کار کنم کار از نام خلاص کار کردن نمیتونم تیار نیام من یک نفر آدم کدو در زودتر بگیرم کرای خونه رو بگیرم پول برق بگیرم دوا دکتر از این به 4 بگیرم با کاش که کار همیشه باشه که با دل مرمون نباشه بخی بابا نمینه که بازار با خیلی کنک نه حالا باش خیر بینیم کار انده بره مامیه زنده باشه خیر بینیم خواهر تشکر از شما که واقعا از حال همسایه خوب با خبره ببخش دیگه بابا دنبال شما کسا نمیتونم پاهم خیلی درد میکنه
سعی کن باز من همسایه البته بابا به همین ناد مادان نرفتی چی رو به همه که طور نوشتن برفتم بابا جان بیار خوب بگم برفتم همینجی یکی دو دفعه کمر بیارن نوشته کردم برفتم به خدا آقا تا آخر استاد شدم یک اسم من نخون هرچی گفتم همون با ملیس بودیم هیچ چی جوابگویی به من نکرد تم برو تو باید به دور بعدی با تو موبایل اسم میگم گفتم خب اسم من نوشته کردم و اگه نوشته میکردم تالس بودی خدایانی بابا جان این تلفن جواب دو تن بیکار مرم که خدا فلج کرد این زمستون این خونه شکست خوردی چیکار کنم بابا دیگه من خود یک نفر آدم میبینه خود چون میرم سر کار میرم کار بگیر نمیاد دیگه بازم خدا مهربانه بلکه خدای پاک یا که خدا همیجون که هر طور بگیره که نه خدا نکنه تو شما رو به زیقم و جوش نبینم خدای پاک سایه شما را سر مکم نکنه پیاره برو داریم مولد نکنیم چی به خود خوش که من این برو خود زنگ بزن و وعده خوب بده الحمدلله به کاکا مایم زنگ زنیم فکر نکنم آقا رو ما شما خدا روی مارم روی من نمیشه بابا خب مجبورم با وقتی بچه خواه کاکایی که ندارم باور کنیم از اوسش یادم اینو نمیکنم خب کندوشی خوبه دست الو سلام علیکم لالا خوبیم خیلیته تیاره هسته یک سری کبام خونه بیاییم برو یک بیستی شیری بستون اگه بخور که بیستینی تو ریلک کنه برو بخور پول ندارم که برم با تو از ایری به پول دارم کم کار داشتم گفتم یک سری برم تو آنه بیستی به تو میدم و خزک برو باشه لالا در میستی خود نگاه دارم نماشون چه چای رفته بخورم تیار میشون با ساعت دل نادر زنگ بزنم به خدا حالا برو از ایری هم نمونده اینه که تو خور همه چیز خود داره وضع خوب دیگه ما همی که علخون معلخون ما خواهی خود من شخصا ولی شما برار شما ایت ما آدم دن مگوشنگی به بوی بیه ما خود اصلا به ایچی وجه به کوکا خورو نمیندازم کوکا تو به من حالا که مجبورم بچه چکار کن نگم بلکم غیرت یوره جون بکن نرگه ببینم این حالا وجود خدا رسی بابا مال حالا که خدا ما رو احتیاج کرده و خدا همون تعصب رگی خبر ما بده به قرآن خدا ما شما فول سری یک مفیده ای میموندری داره 24 ساعت خوشی خور میمون که ایر میمون که او رفیق میمون که او رفیق میمون که اما فکر کردم که من همینجی برار هم دارم باش که حداقل دست خوالا این برار بگیرم خیر باشه بابا خدا بده که دست از هم بالاتر بخیصه که برار کنی دم سرا آمدو چکو میگه نیلی دسته که به سر زینی نیلی دایی که به در بفرمایی سلام حسین بشی برو بشی برو خیلیت سلامتی آخه بریم جا غلطه بشین خوبه نم داری فرشا تره نه لالا احساس میکنه میگم فرشا که هست کوکا جان هست فرشا خانه شما تا زیر پر داده و فرشا بالا نه خیلی ناس از بودی ها سعزاری سیلیم ازاری از زمین خوشو گذنده بشی پریشون شدم زنگ زدی گفتی یک دفعه بیا اونو گفتم خدا چی گپ شده باشه خیلیت هست نام خدا تیار تکری چطور نمیشه حال شکر تیار تکریم یا چرا اینا گردن زدن بیکار شیشیدم او امرو برفته خلیفی و جواب داده اول شوخی فضولی چیزی کردی یه جی کوکو جان هیچ کارم نمیکنم یا گفت که از زمستونه دیگه کار برفته نیه ساعت گذر رفته کار بگیری نمود من که بابا کارکن باشه کار هسته بچه ها تو بیکاره بودم از اون خورتکی اگه نه هم خلقا با خدا کار میکنم هم سرگذر میره به همین کار پیدا نمیشه میگم ما شما به هم چه کاری؟ تو فکر کن اون براره
فکر کنیم. قربان خدا باشم. آخه ما رو تو از یک پیر مادریم. خب کی گفتم از دو پیر مادر. بله جیسه. خب من خیریت و سلامت نمیبینی که هنه بچه کام بیکار خود من فلات آمونو رو تنظیم کردم ما دیگه تیار کنیم شما. زندگی من این خونه هنه شکست کرده بالی این بچه کام میلم به امسا. آخه برای جانم دست خود به محوال ما بگیره. ما براتونم فرزند پیر مادرتونم بخودم. ایو ارامیه میگی چرا اینو نام داره؟ همین خریجی ها همین مردم ما گدا عادت دادم. می خوردن بر اینا یاد دادم، می گرفتن یاد ندادم. اگه امروز کسب کاری میدیش حالا روز توی ته نبود برار. اگه تو آینده خور فکر میکردی حالا روز تو همیته نبود. چی گفتی؟ گفته همین موتر جدید بار آمده و شدم شرکتون. خب میگفتی بگو برده یا چی؟ میایم والی. چرا هم حوالا کرده فلا؟ بله. خاطره که بگو دیگه برای اینا وقت ندی. نه تنظیم کردم جان شما در جمع باشید. اون کو اگه وقت چه خود دادی داریم شما غم نداریم همه شکر تنظیم میکن. آدم به چه ریته میرسونه؟ همه همین نباشه همه شرکت ما میخوابه. شما شکر کوکو جان پول داره. از کجا کردم؟ بیافتم. زحمت کشیدم کار کردم. کار نکنه که به خدا اگه از ما بیشتر کار کرده باشین تو کاری که من میکنم بل میزنم شما سه کنین هم اوله. اینا هم اوله کف و دست. دیگه این نداری و درهی برو جان اینا رو هم از جانب خداه. نه ما حالا ما تو صدا نکردم برای ما تنت ورگه بدیم. نه تنه ما نیه. زمستون همین دست خب اول ما بگی تو از میدم بیا میدی ای برای ما تنه میدی و تبرقه میدی. بابا همون سر از شما بدتر به این شهر هست خو که 100 تا کور نوچی مایی که با حال از اونا گریه کنه. تو کجا قربان در خونه خودری زندگی خودری این چند کرای نه. میگم بابا همین نعلم به امال همین نششتی. نمیلم باید. خودم درس همون خیلی که شما گفتیم اینجا تو نم داره از بالا نم چک کرده کوکو جان. میگم آقا بیایم اینجا بشینیم شما میریم اونجا میشیم. میریم دیگه چیکار کنی؟ خب من چی خدمت کنم؟ ما باور کن همیت هستم که تک تکیو درسته که مثلا تو میگی من ندارم. باور بکن که من تنها چند هزار دلار از همون فرق قرض داریم که ما ملی چه بارا ما تعاون کرد. باور بکن 100 تا کور نوچی مایی که به حال ما گریه کنه. تو میگی که با ما دست خور به حال ما بگیری. کی دست خور به حال ما بگیره؟ خدا یک نظر تو بکن از اینا. من خود من کلوخی ندارم کلاقی بشین همین از خور دست نمیدم بیرون ما مردم کشته درون ما خود مار کشته. خدا برای تو هم گپای میزنی خوب گپای میزنی کدوم میراث پیر مادر به ما مونده بود که به تو نرسید به من رسید. خیر باشه خیر باشه. ایجی کلونه صراف. بله. خوبی سلامتی. خب اولا کدگه این نیازی نیگه بپرسی چنده؟ نه 1,800,000,000 هم امروز حواله کو در ما در به در تکه تکی. خدا حافظ تا میام اونا رو حواله کو که دیگه زنگ نزنه به من. خدا حافظ. راست بیده گفته خود خوموندی از جا موندی. خب من میرم ببینم اگه پناه به خدا بلکم یک چیزی بگیر ما هم بفته که تو رو هم یاد بنیادی بکنم. میگم اگه خیلی وقت شما خرابه میتونیم من این فرش شما رو با خوب ببریم. خب این گپات ببین بابا ببین. خیلی بریم بابا خیلی برین کوکو شما خیلی خدمت کردید. زنده بشی خدمت شما مشخص ما. گفته از کار کرم خیزد و دیزی پرز گوشت از بیکری ورم خیزد و سیلی در گوش. شما بی غیرت ها غیرت نداریم که برین کار کنیم پیه شما که خورز پا درد خب من بزی 30 سال برار کلون اون کار میکنم. بریم بابا بریم اجی آقا من بچه کوکو از زودی بیا که من یک دستا بمیرم. خدا برای تا نمیداد سعی میکنیم بیشتر ببینیم که کوکو جون خیره تشویش نکن. ای کوکو پیاتو ما چه کار کرد؟ خیره گپ پینیه. پیرمم اجی پیرمم کاست کوکو جیگر برور کلون شمونه خیره پیر شدم. اونا رو میرسه دنیا بیشتر بردیشته باور کنیم خب یعنی همین تمام همین کاروبار شرکت از اینا به دست منه. ایت باور کنیم روز تا بمیشون 20 تا زنگ که بهم میزنم چه کار کردی پولا رو حواله کردی ایت کردی اوت کردی. پیر شدم حالا اگه وسلینو سر میره خیلی وزد تا و طاقت گپ و تاولار ندارم چی کوکو. شما خیره به دل نگیرین فقط بچه کوکو اونا ل نکشین برات پیرمه
خیره من هم پیار منم دوست دارم همیشه که شما اجی آقا خود دوست داریم من اجی پیار خود دوست دارم فقط اجی کوکو شما غم نخوریم خب تمام حساب و کتاب اجی آقا به دست منه اگر من هر چی هم هر نازی هم به سر اینا بکنم نمیگم چون فقط منو بس خلاص دیگه رو مریج وقت به زمین نمیندازم فقط حال ان ساعت 4 خوب فکر ساعت 5 نمازدگر بیا بام شرکت بیا تقریبا من از خود خواهجی که یک سرمایه‌گاه خورتکه که دارم از خود منه که خود من کار کردم تا شرکت زحمت کشیدم یک وقت پیار تو خبر تو بیرون نکنه بیخی که خبرم بشم اجی که من بدون مشوره پیار خواهد تو نون نمیخورم مال برفتم خود اینا گپ میزنم خود اینا رزی میکنم گپ مر میگم به شما به هیچ عنوان به زمین نمیندازم چون یک بچه دارم تمام شرکت هم دست منه اگر مر ناراحت کنم گپ مر قبول نکنم میفهمم که من به چه نوعی ناراحت میشم بدون مشوره پیارم نیه پیارم خبر داره بخیر ان شاء الله میرم ولی خود اینا صحبت میکنم همین حال ساعت 4 دقیقه فقط هم 5 بجه فیکس بچه کاکا میایدم شرکت میای برنج مایم روغن مایم آرد مایم پول نقد مایم هر چی کتاب می توانم باشه ما برای شما انجام میدم اجی کاکا فقط کاکا جیگر خداوند شما کم نکنه ما افتخار میکنه واقعا به همین جوانای هنیا بودم اجی آقا به همین جوانای ما چون چرا بعض مردم قلب اینا بیخی تنگ شده خدا با تو همون ضربت کاکا که جمع کرده نتونی الهی